سلام و درود عرض میکنم خدمت دوستای خوبم، همراهان عزیز این صفحه. امیدوارم که ایام به کامتون بوده باشه و روزگار بر وفق مرادتون باشه. خب شما بفرمایید که صدا و تصویر خوبه؟ اگر خوبه صحبت رو شروع کنم و شما هم اگر نظری دارید کامنت بفرمایید که با هم دیگه یه تعاملی هم داشته باشیم. من منتظر خبر شما هستم که ببینیم صدا و تصویر خوبه یا بله. همکاران محترمم اومدن. بله، عجب سوال جالبی پرسیدین جناب سلاطینی. پرند که گرون میشه. الان اتفاقا میخوام همین رو عرض کنم. در چند دقیقه آینده دیدم که خیلی از دوستانی که تماس میگیرن با هم سوال شما رو دارن و این رو میپرسن که کی گرون میشه و همین رو میخوام عرض کنم خدمتتون. ببینید، ما حدود یک سالی هست، بیشتر 1.5 سال هستش که بازار املاک در کل کشور، خصوصا توی پرند، پردیس و مناطقی مثل این جاها که یه مقداری خرید و فروش توش زیاد انجام میشد، دچار رکود بی سابقه ای شده. یعنی من توی این 10 سالی که تقریبا کار ملکی میکنم تا به حال همچین رکودی رو ندیدم. ما در حال حاضر رکودی داریم که هیچ وقت مشابهش رو تجربه نکردیم. حالا هم به حرف من و هم به تایید و تاکید خیلی از کارشناسان ملکی دیگر. علت این چی میتونه باشه؟ علتش رو با هم بررسی میکنیم. علتش مهمترین علتهاش رو بررسی میکنیم. خب همونطور که میدونید هیچ اتفاقی یک دلیل نداره و معمولا از دلایل مختلف و متعددی یک نتیجه حاصل میشه. یکی از دلایل مهم و عمده این رکود بی سابقه‌ای که ما میبینیم چیه؟ دخالت‌های مستقیم و غیر مستقیم دولتی هستش. خب همونطور که میدونید دولت تیر آخر رو چند روز پیش، حدود 10 روز پیش، اواخر اردیبهشت ماه زد و حالا اینو قبلا خشابش پر کرده بود برای مشاورین املاک و کلا فعالین این بازار که کلا معاملات، البته هم علت هم دلیل خوبی میتونه باشه هم دلیل بدی ها. الان کم کم میریم جلوتر، عرض میکنم خدمتتون خوبیاش چیه بدیاش چیه. و قانون معاملات، قانون ثبت معاملات غیر منقول در سامانه‌های دولتی رو به اجرا قراره بذارن و کلاً قبل از اون هم ما بحث مالیات ها رو داشتیم، حالا نه به سنگینی حال و آینده، و ما شروع کرده بودن به گرفتن مالیات های خیلی نامتعارف به نظر من، چون که ما همه جای دنیا مالیات رو داریم اما توی ایران متاسفانه حالا یا خوشبختانه قبلا این مالیات ها نبودن و مردم مقداری باش آشنایی ندارن و حالم که اومده خیلی خیلی عجیب اومده به نظر من و نتیجهش میشه چی؟ همین اتفاقاتی که افتاده تو بازار املاک. بیشترش پس نتیجه میگیریم که مالیات ها باعث این رکود معاملاتی هست. و من یه چیزی بهتون بگم، تو دوران رکود یادتون باشه که قیمت ها ارزون نمیشه. درسته یه مدتی شاید کم بشه
حتی قیمت ها و معاملاتی صورت نگیره، اما اون افزایش قیمت ها به صورت زیرپوستی انجام میشه و کی خودشون نشون میده؟ تو دوران رونق. همونطور که دوست عزیزمون سوال پرسیدن که کی قیمت ها افزایش میخواد پیدا کنه، میخوایم بهش برسیم. قیمت ها به نظر من از چند روز آینده شروع به افزایش قیمت میکنه و شروع به افزایش میکنه و شروع میشه کم کم به بالا رفتن تا به این قلهش کجاست؟ شروع میشه میرسه تا به آبان ماه، حدوداً آخرای شهریور، مهر ماه دیگه به حد اکثر خودش میرسه و توی آبان ماه من فکر میکنم که حد اکثر قیمت ها رو ما تجربه میکنیم و این افت معاملات و کاهش قیمت هایی رو که توی این چند وقت اخیر ما تجربه کردیم همش جبران میشه. یعنی چی؟ میخوام یه هشداری بدم خدمتتون که اگر قصد خرید دارید قطعاً و حتماً لطفاً شروع کنید به حداقل تحقیق بازار و بعدش هم معاملاتتون رو انجام بدید. هر چقدر ملک کوچیک، من اینو یادمه که سال 98 هم همین چند وقت پیش اتفاقا استوریش هم گذاشته بودم، حالا خوب شد صحبتشو کردم، یه عذرخواهی هم میکنم از نبود خودم، از اینکه یه مقداری که کم بودم توی مدت. امیدوارم که بتونم جبران بکنم توی روزهای آینده. و آره چند وقت پیش هم دوباره اون ویدیو رو گذاشته بودم، ویدیوی سال 98 رو که هشدار داده بودم که مستاجرین عزیز اقدام به خرید ملک بکنن که خیلی افتضاح قیمت ها رشد میکنه و همون اتفاق هم افتاد. قیمت ها من یادمه که توی پرند سال 98 از حدود 120 تومن مثلا میگم، یه واحد تو کوز و 6 رو در نظر بگیریم، از 120 تومن یک دفعه که تو عرض 2-3 ماه رفت رو 400 تومن، بعدم همینجوری رفت بالاتر که ما رسیدیم به تو سال مثلا 400 و آخرای 401 رسیدیم به 2 میلیارد تومن هم معامله میشد. اما الان دوباره اومده روی 1 میلیارد و 200-300 همون واحد خرید فروش میشه. خواهش میکنم قربان، امیدوارم که توضیحات کاملی بوده باشه و تونسته باشه به درتون بخوره و قابل استفاده باشه. آره داشتم عرض میکردم خدمتتون که توی روزهای آینده خیلی دقیق تر بخوام خدمتتون عرض بکنم، توی تقریبا میشه گفت بعد از انتخابات ریاست جمهوری، از اواسط تیر ماه حدود 10-15-20 روز دیگه ما افزایش قیمت ها رو تجربه میکنیم. افزایش که چی بگم، انفجار قیمت ها رو ما احتمالاً، البته من راضی به افزایش قیمت ها نیستم ولی همین الانش که میبینیم ما قیمت ها به این صورت هست، به صورت غیر طبیعی و چی میگم بهش، خیلی مصنوعی قیمت ها پایین هستش و اینجوری نمیمونه. شما یقین بدونید که بعد از انتخابات ریاست جمهوری، ما همیشه ببینید تاریخ رو باید نگاه کنیم که تاریخ تکراره. معمولا قبل از انتخابات، حالا چه انتخابات ریاست جمهوری چه حالا هر انتخاباتی که ما داشتیم قبل از این انتخابات، معمولا همه چیز گل و بلبله و بعد از انتخابات معمولا کاملا جبران میشه اون اتفاقاتی که افتاده و اون اصطلاحاً آوانسایی که داده شده جبران میشه و جبران میکنه دیگه خلاصه. و میگم من اصلا دوست ندارم که قیمت ها گرون بشه، ولی چیزی که اتفاق میفته رو میخوام یه مقداری پیش بینی داشته باشم و هشدار بدم به دوستانی که حالا تحت تاثیر تبلیغات
این ور اونور هستن که قیمت ها میاد پایین، نمیدونم از این حرفا. ببینید قیمت ها رو ما باید در نظر داشته باشیم. بارها گفتم، حالا چه دوستانی که تلفن به من میزنن، دوستانی که مشاوره خصوصی باشون دارم، دوستانی که حتی تو مشاوره های عمومی هم من هم مشاورین دیگه‌مون اینا رو عرض کردیم بارها و بازم الان عرض میکنم خدمتتون. ببینید ما 3 تا قیمت داریم توی هر بازاری. قیمت معاملاتی داریم، قیمت محاسباتی داریم و قیمت آتی داریم. مالکین محترم معمولاً همیشه قیمت آتی رو اعلام می‌فرمایند و دوست دارن به قیمت آتی بفروشن و قیمتی که تو بازار معامله میشه قیمت معاملاتی معامله میشه، اما اسمش معلوم، قیمتی که تو بازار براش پول میدن و خرید و فروش میشه و پول نقد براش میدن. قیمت محاسباتی هم که مشخصه دیگه، یعنی که ما الان اگر بخوایم یه ملکی رو بسازیم چقدر برامون در میاد، چقدر محاسبه میشه، چقدر هزینه میشه و برای خود سازنده چنده. الان قیمت ها متاسفانه از قیمت محاسباتیش هم ارزونتره قیمت معاملاتیش و این عجیبه. کسانی که فکر میکنن از این قیمت پایین تر میاد، من خیلی دوست دارم که حالا تو شبای آینده اگر حوصله‌ای بود بیایم با هم دیگه ساخت یک خونه رو محاسبه بکنیم، ببینیم سیمان پاکتی چنده. من الان میدونم همه این قیمت رو، ولی اگر دوست داشته باشین یه لایوی میذاریم با چند تا از دوستان سازنده و اونها بیان نظر بدن و کسانی که دستی بر آتش دارن بیان نظر بدن، ببینن بخوایم یه ساختمون رو بسازیم چقدر واسمون در میاد. الان مثلا میگم قیمت مسکن ملی رو توی حالا شهرهای مختلف، چیزی که خود رسانه‌های رسمی اعلام کردن، متری 20 میلیون تومان ظاهراً قراره واسه کسانی که متقاضی هستن حساب بشه و در بیاد برای کسی که نفر اول هست و قیمت تمام شدهش برای متقاضی ها متری 20 تومنه. خب این نشون دهنده چیه؟ یعنی قیمت ساخت، حالا اون قیمتی که برای مسکن ملی رو در نظر گرفتن چه قیمتیه؟ قیمتیه که منهای زمین هستش. قراره که حالا زمین رو به صورت رایگان که نه، ولی به صورت خیلی ارزونتری، اولش قرار بود به صورت رایگان بدن، بعد دیدن نمیشه اینجوری و الان ظاهراً به این نتیجه رسیدن که مسکن‌های ملی سند تک برگ نداره و اونا هم 5 برگی هستش و پول ارسل هم جداگونه میگیرن. و اینو میخوام بگم که قیمت ساخت از متری 25 تومان بالاتره، اما ما توی شهرهای مختلف از جمله پرند، پردیس و بالا مثلا هشگر، قیمت خونه‌ای که میخوایم بخریم از قیمتی که بخوایم اونجا یه خونه بسازیم ارزونتر در میاد. شما قیمت ساخت رو در نظر بگیرید، یعنی دستمزدها رو میخوام در نظر بگیریم و قیمت زمین رو در نظر بگیرید، قیمت مصالح هم در نظر بگیرید، به اضافه 20% سود سازنده رو بخوایم در نظر بگیریم، میبینیم که یه چیزی فراتر از قیمت معاملاتی خونه ها در میاد. اینه که من پیشنهاد میکنم اگر قصد خرید ملکی رو دارید، حالا من اصلا زیاد اصراری ندارم که داخل پرند بخرید، اگر داخل پرند خواستین بخرید که من با افتخار میتونم به عنوان مشاور در خدمت شما باشم، اما اگر هر نقطه ای از ایران قصد خرید ملکی رو دارید، هر چه سریعتر اقدام بفرمایید که توی روزهای آینده ممکنه بازار یک شوکی رو به شما وارد بکنه و فاصله قیمتی، اون بازه قیمتی اینقدر بزرگ بشه، این شکاف طبقاتی اینقدر ممکنه تورم بزرگش بکنه که خیلی از دوستان دیگه ممکنه خواب خونه رو هم نتونن ببینن. حالا خرید خونه که جای خود داره، خواب خونه رو هم حتی ممکنه نتونن ببینن. یعنی ممکنه توی بعضی حتی نقاط شهر
خونه تا 2-3 برابر هم افزایش قیمت پیدا بکنه. میدونید قیمت ها رو هم چی تعیین میکنه دیگه؟ قیمت ها رو عرضه و تقاضا مشخص میکنه. الان که میبینید قیمت ها ریخته و قیمت ها از کف هم کفتره، علتش چیه؟ علتش اینه که حالا اون مالیات اینا رو که عرض کردم یه طرف داستانه و نتیجه اون مالیات ها چی میشه؟ نتیجهش میشه کسانی که فروشنده هستند از تعداد کسانی که خریدار هستند، یعنی عرضه و تقاضا تعادلش به هم خورده. تعداد کسانی که فروشنده هستن بیشتر از کسانی شدن که خریدار ملک هستن. کسی نمیخره، چون اگر بخواد بخره کسی ازش نمیخره. این یک چرخه است دیگه، چرخه خرید و فروشه. زمانی کسی میاد سرمایه گذاری میکنه و خرید میکنه، چون میدونید دیگه، حالا بذارید مالیات ها رو شاید بعضی از دوستان ندونن، من یک اشاره داشته باشم بهش. ببینید برای خرید و فروش ملک 60% مالیات گذاشتن. یعنی من سرمایه گذار، من مصرف کننده فرقی نمیکنه. حالا من بیشتر سرمایه گذاران رو در نظر میگیرم و مثال میزنم، به خاطر اینکه رونق این بازار رو ما مدیون سرمایه گذاران هستیم که حالا این ور اون ور میشنویم از سرمایه گذارا به عنوان اسم دلال هم به کار میبریم و اسم دلال رو میذاریم روش، که اصلا دلال تعریفش چیز دیگری است. دلال کسی است که دلیل میاره برای خرید یا فروش یک شخصی و واسطه میشه این دو نفر رو به هم جوش میده. بخر بفروش اصلا داستانش جداست و سرمایه گذار داستانش جداست. حالا این سرمایه گذاران وقتی که یک ملکی رو بخرن 1 میلیارد تومان و بخوان بفروشنش، مثلا میگم ببینید سود سرمایه گذاران یه مقداری با سود مصرف کننده های نهایی که سالهای سال نگه میدارن یک ملکی رو بعدن میفروشن با هم متفاوته. اونایی که چندین سال یه ملکی رو نگه میدارن و بعد میفروشن، اصطلاحاً فکر میکنن که، یعنی حس میکنن که سود کردن. در اصل اونا سود نکردن، اونا پول تورم رو دارن حساب میکنن. یعنی اون افزایش قیمتی که تورم باعث شده رو قیمتشون اومده و اونو فکر میکنن که سوده. اون سود نیست، یادتون باشه. مثلا ما یه خونه رو نگه داریم 30 سال بعد بفروشیم به 100 برابر قیمت، این زیاد سود نیست. باید ببینیم تورم چقدر رشد کرده تو اون مدت و با اون مقدار پولی که تو 30 سال پیش میتونستیم خونه بخریم یا ملک بخریم، اگر میرفتیم چیز دیگه‌ای مثل طلا، مثل دلار، مثل چیزایی که قابل تبدیل هستن به هم دیگه، اگر میخریدیم چقدر سود میکردیم. اون موقع باید ببینیم که آیا سودی کردیم یا نه. حالا داشتم عرض میکردم که داشتم عرض میکردم که اون اشخاصی که خرید و فروش ملک میکنن و سرمایه گذار هستن، چه اتفاقی واسه شون افتاده با این قانون مالیات ها. اتفاقی که براشون افتاده، اگر بیان 1 میلیارد تومان، مثال من اینو میگم که روند باشه و بشه خیلی راحت و ساده محاسبش کرد. اگه بخوان 1 میلیارد تومان یک ملکی رو بخرن و فرداش پس فرداش 2 ساعت دیگهش فرقی نمیکنه، زیر 1 سال تا 5 سال بخوان بفروشنش، حالا تو سال اول 60%، بعدش 40%، بعدش 30% باید مالیات بدن. حالا یک اتفاق خیلی غم انگیز دیگه هم افتاده که هر کسی بخواد نقل و انتقال ملکی داشته باشه، اموال غیر منقولش رو بخواد معامله بکنه، 5% از ثمن معامله رو باید مالیات بده. این مالیات جدیده ها. کسی که بخواد خونش رو، یعنی خونه‌ای بخره بده اجاره، میدونید دیگه خیلی از آدم هایی که فکر اقتصادی دارن اجاره داری میکنن، یعنی به جای اینکه خودشون کار کنن پولشون کار میکنه، میان ملک رو میخرن، هم ارزش اولیه ملک میره بالا، اون پولی که سرمایه گذاری کردن هم اون میره بالا، همین که سالیانه، حالا بعضیا روزانه اجاره ملک رو میگیرن و از این طریق کسب درآمد میکنن و اجاره داری میکنن. از اینهایی که خونه رو اجاره هم میدن هم قرار 20% مالیات بر اجاره املاک بگیرن. و میگم این قضیه مالیات ها تو ایران من فکر نکنم خیلی روشن باشه و خیلی آینده
درخشانی داشته باشه. فکر نمی کنم اولندش که اصلا بشه وصولش کرد با این نحوه از قانونی که گذاشتن برای اجرای مالیات و وصول مالیات ها. چون میدونید دیگه ما قراره به جای نفت از مالیات بودجه کشور رو تامین بکنیم و خب این نشدنیه. مالیات رو کسی باید پرداخت بکنه که یک خدمات درخوری بگیره، یعنی کسی که 60% داره مالیات میده باید خدمات اجتماعی رایگانی رو هم در سطح جامعه ببینه و هم خودش بتونه استفاده بکنه. مثلا در دوران بازنشستگی باید، مثال میگم مثلا امریکا یه پرستار کاملا تمام وقت در اختیارش باشه، مثال میگم، و خیلی چیزای دیگه مثل جاده هامون، مثل خیلی چیزا، درمانمون رایگان باشه و و و و و. حالا ممکنه که توی کاغذ و قانون بخوایم این کارا رو بکنیم، اما فکر میکنم یه لحظه قطع شد لایو ما. آره داشتم عرض میکردم که در واقعیت یه مقداری نشدنیه و وصول این مالیات ها نشدنیه، اما تا این به عرض مسئولین عزیز برسه که نشدنی هستش، مثلا اون ممنوعیت واردات لوازم خانگی، خب مشخص شد که نشدنیه و جلوی مالیات با جلوی واردات لوازم خانگی خصوصا از کره، حالا جاهای دیگه که اصلا ما تحریمیم نمیتونیم وارد بکنیم مثل امریکا و اروپا و خیلی جای دیگه اصلا به ما جنسی نمیدن و حتی اگر یک ایرانی بخواد ثبت سفارش بکنه، حتی برای گوشی مثلا اپل، حتی گوشی تلفن و بخواد ثبت سفارش بکنه، اصلا اجازه ثبت سفارش رو بهش نمیدن. و برای مثلا کشور ایران خیلی از کمپانی‌ها مثل مرسدس بنز، مثل تویوتا، مثل خیلی جای دیگه اصلا کلا ثبت سفارش ممنوع هستش و میگم ما تحریمیم. اون کره هم که بهمون میداد ما خودمون اومدیم خودمون رو تحریم کردیم و این شد که بعد از یه مدتی به این نتیجه رسیدیم که نشدنی هستش و دوباره آزاد کردیم. الان در حال حاضر، حالا الان که حدود 3-4 ماه پیش که تازه آزاد شده بود، چند ماه پیش که آزاد شده بود، من خبرش رو یعنی به گوشم رسید از طریق از بعضی از دوستان که توی بازار لوازم خانگی فعالیت دارن، میگفتن که کارتون خالی یخچال سامسونگ و LG رو 5 میلیون تومان خرید فروش میکنن و ملک هم همینطور. بعد از یه مدت متوجه میشیم که اصلا همچین قانونی خنده‌دار هستش برای گرفتن مالیات از املاک به این نحو، حداقل با این مبالغ 60% و 40% و 5% ثمن معامله مالیات دادن، مالیات نقل و انتقال دادن و اینا رو بعد از یه مدت ببینید دو حالت داره، یا کلا کنسلش میکنن یا مصرف کننده نهایی قراره این رو بده. خب اینو باید دقت بکنیم، مصرف کننده نهایی باید بده. مصرف کننده نهایی اگر بخواد بده، خب یعنی چی؟ یعنی اون کسی که مالکه اونو میکشه روی قیمت ملک و اینقدر افزایش قیمت ها افتضاح میشه که خیلی از آدم ها کلن از این بازار خارج میشن و صاحبخونه شدن براشون رویا میشه. ببینید بازم تکرار میکنم، ممکنه صاحبخونه شدن در آینده نزدیک رویا بشه. در نتیجه اگر قصد خرید ملکی رو دارید، من اصلا استدعا میکنم ازتون این فکر رو نکنید. تأکیدی ندارم یا اصراری ندارم که بیاین از من بخرید یا تو پرند بخرید. اگر خواستید توی پرند بخرید، من با افتخار میتونم مشاور شما باشم. من فایلی ندارم برای فروش، من مشاور شما هستم و بهتون راهنمایی میکنم که بخرید یا بفروشید. اما پیشنهاد میکنم هر جای ایران اگر پولشو دارید، اگر حتی پولش هم ندارید، ماشین زیر پاتون رو بفروشید، قالی زیر پاتون رو بفروشید، سیم کارتتون رو بفروشید، طلاهای دستتون رو بفروشید و باهاش ملک بخرید. ملک در آینده نزدیک به شدت گرون میشه.
خب من تو این فرصت یه کامنت ها رو هم نگاه بکنم، بعد دوباره برسیم به بحثمون. یعنی جناب موردی اگر ما بخوایم ملک بفروشیم باید 60% مالیات بدیم؟ بله قربان. نه، شما اگر بخواید بفروشین که 5% از ثمن معامله رو باید مالیات بدین به عنوان مالک. کسی که ببینید بستگی داره کی خریده باشید ملکتون رو. اگر زیر 1 سال ملکی رو خریده باشید و بخواید بفروشید، 60% از سودی که بردید رو، تفاوت معامله رو، مثلا اگر 1 تومن خریده باشید 1.100 بخواید بفروشید، 60 میلیون تومن باید مالیات پرداخت بکنید. بله. و علاوه بر این 5% هم مالیات نقل و انتقال باید بدین، 5% کل ثمن معامله. خب خیلی میشه ها، یعنی 50 میلیون هم اونجوری باید بدین. خب یه دوست دیگه فرمودن که الان من 4 سال ملک خریدم بخوام بفروشم باید مالیات بدم. 4 سال خب خیلی کمه، مالیاتش حدود 10%. تا 5 سال اگر صبر بکنید، به نظر من 1 سال دیگه صبر بکنید تا همین که قیمت ها واقعی بشه و بفروشید، و هم این که اون مالیات رو پرداخت نکنید. اگر 5 سال صبر بفرمایید دیگه نیازی به پرداخت مالیات نیست. خب دوست عزیزمون آقای علیرضا فرمودن الان 6 سال خریدیم. نه، 6 سال اگر گذشته باشه اون مالیات 60% معاف تفاوتش رو نیاز نیست پرداخت بکنید، یعنی ازتون نمیگیرن. ولی 5% متاسفانه باید، خیلی خنده من از گریه من غم انگیزتر است، حالم از گریه گذشته به آن میخندم. متاسفانه خیلی گریه داره، غم انگیزه، ولی 5% باید مالیات نقل و انتقال این معامله رو اگر بخواید بفروشینش باید پرداخت بکنید به عنوان مالک. خواهش میکنم. تشکر کردن و گفتن که بس بعد از 5 سال دیگه مالیات نداریم. بله، اگر 5 سال از خریدتون گذشته باشه دیگه نیاز به مالیات برآیدی ندارین و اون 60% رو نیاز نیست بدین. ولی میگم، بازم عرض میکنم خدمتون که 5% از ثمن معامله رو بر اساس این قانون الزام به ثبت رسمی چیزها، قراردادهای اموال غیر منقول باید پرداخت بکنید. قانون اجرایی شده؟ بله، قانون اجرایی شده و از هفته دولت کامل اجرایی میشه. ببینید اون سامانه که همین الان هم داره کار خودش رو میکنه، ولی این که اجباری بشه و همه بخوان اون کار رو انجام بدن، قراره که از هفته دولت این کار رو بکنن. حالا 2 روز این ور اونور من با اجازهتون یه لبی هم تر بکنم و یه قلوب چایی بخورم. عرض میکنم خدمتون، آره قانون اجرایی شده و مثلا الان قانون ثبت اجاره ها کاملا رسمی داره انجام میشه. تمام قراردادهای اجاره باید توی اون سامانه ثبت بشه. ببین شما میتونید این کارم نکنید، اینو بگم خدمتتون. شما ممکنه که بگید خب من نمیکنم اصلا. بله شما نمیکنید، ولی خب یه سری عواقب داره دیگه. یک سری عواقب داره این کار. عواقبش چیه؟ عواقبش اینی که مراجع قانونی دیگه شما رو به رسمیت نمیشناسن. شما رو که منظورم اون قراردادتون رو به رسمیت نمیشناسن و اگر دچار معضل‌های قانونی بشید، دچار مشکلات به هر حال قانونی بشید با اون شخصی که دارید باهاش قرارداد می‌نویسید، اگر بشید قانون به رسمیت اون قرارداد رو نمیشناسه. قبلا مثلا اگر شما پشت یک پاکت سیگار هم یه قراردادی رو مینوشتید، میبردید مراجع قانونی، اگر 2 تا شاهد زیرش امضا میکردن میتونستید پیگیری بکنید اون قرارداد رو و به حق و حقوق خودتون برسید و طرف رو ملزم به اجرای تعهدات خودش بکنید. ولی الان قراردادهایی که توی اون سامانه ثبت نشده باشن، توی سامانه خودنویس ثبت نشده باشن، به رسمیت شناخته نخواهند شد. یکی از دوستان گفتن البته اگه دوباره قانون جدید نیاد. میگم که قانون جدید ممکنه بیاد، ممکنه هم این قانونی که هست باعث بشه که قیمت ها، ببینید من یه چیزی رو تو این چند سالی که از خودم گرفتم فهمیدم، این که ما معمولا توی کشورمون هر چیزی رو میخوایم درست بکنیم بدتر میشه.
مثلا سلطان سکه رو گرفتیم اعدام کردیم و سکه الان شده چقدر؟ 40 تومن. اومدیم سلطان لاستیک رو اعدام کردیم، سکه شده چقدر؟ چه میدونم، قیمت خود خرید یه ماشین 5 سال پیش قیمت لاستیک ماشین شده. و امثال این سلطان دلار رو اعدام کردیم، الان دلار شده 60 تومن و اونا رو همه رو اعدام کردیم به خاطر اینکه این بازار درست بشه دیگه. خب بازار ببینید با حرف یه نفر دو نفر درست نمیشه، با اعدام 2 نفر 3 نفر درست نمیشه. مثلا اگر ما همه تفسیر بازار ارز رو بندازیم کوله جمشید بسم الله، بازار درست نمیشه. این اتفاقی که میفته، این افزایش قیمت ها که اتفاق میفته نتیجه است و علته، معلوله. ببخشید، باید ما ببینیم علت چی بوده. علتهای زیادی داره، همونطور که اوایل عرایزم صحبت کردم خدمتتون عرض داشتم. هر اتفاقی که میفته یک علت نداره، هر معلولی که ما میبینیم علتش یه چیز نیست. خب یکی دوستان دیگه پرسیدن، من اینا رو سریع جواب بدم چون با توجه به اینکه سرعت اینترنت من میدونم خیلی مشکله و دسترسی به اینستاگرام خیلی مشکل، سرعت اینترنت داغونه، من سریع جوابتون رو بدم که اگر کاری دارید تشریف می‌خواید ببرین زیاد معطل جوابتون نباشید. اگر سند دیگه‌ای هم به نامت نباشه بازم باید مالیات بدین. بله اون اصلا ربطی به سند دیگه‌ای نداره. شما یک دونه اصلا وکالت هم به نامت باشه، ببین ممکنه هم مثلا وکالتی‌ها رو همون لحظه ممکنه نگیرن، بعداً اس ام اسش براتون میاد. خب این سامانه‌های دولتی که من حالا چندین وقتی که دارم در موردشون صحبت میکنم، حالا بیشتر توی استوری واتساپ و تلگرام من این مطالب رو میذارم، این مقدار اونجا خصوصی تره و راحت‌تر میتونم صحبت بکنم. حالا خودم هم زیاد ممکنه جلوی دوربین نیام، اما به صورت تکست توی سایت میذارم و اونجا لینکش رو قرار میدم که همه دوستان ببینن و مطلع باشن. آره چی میگفتیم که قیمت ها قراره افزایش پیدا بکنه. حواستون باشه. خلاصه همون جوری که من گفتم، فکر میکنم آخرین لایوی که داشتم در مورد مترو پرند بود و گفتم این مترو رو دل زیاد بهش خوش نکنید و همه چی الکیه و قیمت ها هم زیاد رشدی نخواهد کرد. فکر کنم لایوش هست اصلا توی همین پیج، لایوش هست، میتونید برید نگاه کنید. و گفتم که زیاد دل بهش خوش نکنید. پیش بینیم دیدید که درست از آب در اومد. الان مترو پرند کاملا غیر فعاله و تعطیل شد به خاطر اینکه برقش رو همونطوری که اون موقع عرض کردم نتونستن تامین بکنن. خب آدرس تلگرام همین آیدی که برای اینستاگرام در نظر گرفتم، اینو برای تلگرام هم در نظر گرفتم t.me و همین آیدی املاک پرند با 2 تا ل. این 2 تا ل رو هم میدونم که یه دونه باید میذاشتم، ولی از قصد 2 تا گذاشتم که مشخص بشه که این مال منه و برای تفاوتش گذاشتم. آدرس خود سایتمون هم همینه و همه شبکه‌های اجتماعیمون از یوتیوب بگیرید تا همه جا همینه. بعد من یه قلوب دیگه چایی بخورم. خب شما دوستان عزیز نمیخوایم بیایم بالا صحبتی بکنید؟ بله دوستمون آقای علیرضا گفتن که خدا به خیر کنه، خداحافظ. فکر میکنم که البته میگم خنده من از گریه غم انگیزتر است، ولی فکر میکنم که از ناراحتی خداحافظی کردن این دوستمون. امیدوارم که خدا همیشه پشت بنایتون باشه و واقعا خدا به خیر بکنه. بله منم زیاد خوشبین نیستم به این وضعیت و از خدا میخوام که هممون کمک کنه. خب یه دوست دیگه‌مون آقای کرمانی فرمودن که آقای مرادی من فکر میکردم مالیات گرفته نمیشه، آخه من معامله کردم از من نگرفتن. بله میگم مالیات اصلا یه چیز خدمتتون بگم. حالا من یه وبینارم دارم توی سایت مدیر املاک در مورد همین مالیات املاک صحبت کردم و اونجا عرض کردم که ببینید مالیات تا 7 سال
بعد از اینکه شما معامله ای رو انجام میدید قابل وصول از شما و شاید بعضی از دوستان بفرمایند که من اصلا ندارم که چقدر پشه زیاد شده این روزا واقعا. خیلی من فکر میکنم که شهرداری به فکر سمپاشی و چی بگم مدیریت این قضیه حشرات موذی نیست. سالهای گذشته میدیدم که سمپاشی میکنن خصوصا پارک ها و معابر عمومی رو، چوب ها رو، جاهایی که به هر حال رطوبت داره رو، سیستم های فاضلاب رو سمپاشی میکردن. این پشه ها خیلی کمتر بودن، سال به سال بدتر داره میشه. نمیدونم یا سم خیلی گرون شده یا نیاز به پول بیشتر شده. آره داشتم عرض میکردم که ببین مالیات رو ازتون نگرفتن، به این فکر نکنید که دیگه نمیگیرن ازتون. شما بالاخره اموالی دارید دیگه، مگه ملکتون رو معامله نکردید؟ اون ملک رو بالاخره یه جایی هزینه کردید دیگه، یه جایی معامله کردید و سرمایه گذاری کردید یا به هر حال تبدیلش کردید به یه چیزی. مثلا همشو که نرفتید اوزون برون بخورید و هزینه که حتی اگر رفته باشین اوزون برون هم خورده باشید شما حکم بازداشتتون حتی میاد. من دیدم افرادی که برای مالیات بازداشت شدن و دیدن که ناگزیرن و باید مالیاتشون رو پرداخت بکنن. تو فرودگاه، تو این و درمونگاه، این ور اون ور، بالاخره کد ملی شما قفل میشه برای مالیات. و اینجوری نیستش که ندین و بگین من ندادم و دیگه از من زورشون نمیرسه بگیرن. تو این کشور دارین زندگی میکنید دیگه، مگر اینکه بفروشید و همه رو نقد کنید از این کشور فرار کنید. اونجوری حالا ممکنه که همون موقع ازتون نگیرن، اونم باز موقع ورودتون به کشور حساب کتاب میشه باهاتون. و مالیات رو من خواهش میکنم ازتون جدی بگیرید، اطلاعاتتون رو راجع به مالیات بیشتر کنید. اگر دوست داشتید میتونید اون وبینار من رو تهیه بکنید، میتونید حالا دوستان دیگه ای که به هر حال توی بحث مالیات ما کم نداریم آدمایی که تو بحث مالیات مهربونی میکنن و تولید محتوا میکنن و تقریبا میشه گفت ما مدیونشونیم، که اصلا کلا کسانی که تولید محتوا میکنن به رایگان حتی پولیش. چون من میدونم که تولید محتوا یکی از سخت ترین کارهای دنیاست. بیل گیتس حدود 30 سال پیش گفته که تولید محتوا پادشاهه و منظورش از این حرف این بوده که تولید محتوا بسیار بسیار مهمه و کاری بسیار سخت، بسیار سخت. من خودم کنندم دارم میگم. خب یه خانم دیگه ای از دوستان گفتن که مالیات 30% که از خونه چیزیش نمیمونه. آره دیگه مالیات از 30% نیست. حالا نمیدونم احتمالاً شما برای خودتون رو در نظر میگیرید که احتمالاً چند سال از معاملاتتون گذشته. ببینید 30% از اون سودی که شما دارین میکنین رو میگیرن ها. یعنی چی؟ یعنی ببینید من چند دقیقه پیش عرض کردم، شاید نبودین شما، دوباره عرض میکنم خدمتتون. ببینید شما اگر 1 میلیارد یه خونه، من اینو 1 میلیارد رو برای این میگم که محاسبش راحت تر باشه، اگر 1 میلیارد یه خونه ای رو خریده باشید سال پیش و امسال بخواید مثلا 3 سال پیش ما رو شما رو حساب کنم که 30%، مثلا 3 سال پیش یه خونه ای رو خریدین 1 میلیارد، الان میخوایم بفروشین 1.100. خب اگر 3 سال ازش گذشته باشه چه اتفاقی واسهتون میفته؟ 30% از اون ما و تفاوتش رو، از اون 100 تومنه رو 30%ش رو میگیرن، نه که کل ثمن معاملتون رو 30% بگیرن. چیزی که از کل ثمن معاملتون میگیرن، منظورم از ثمن معامله اون کل مبلغ معامله است، و چیزی که از اون میگیرن، از کلش میگیرن چیه؟ 5% مالیات نقل و انتقال قراره وصول بکنن برای اینکه به شما سند بدن. میدونید که کل سندها هم همشون نامعتبر شدن و از درجه اعتبار ساقط شدن. از سند تعاونی بگیرید، از سند منگوله دار بگیرید، از سند مسکن مهر بگیرید، همه اینا غیر قابل استناد شدن و مراجع قانونی اینا رو به رسمیت دیگه نمیشناسن. سندهای الکترونیک الان ظاهراً فقط قراره که اعتبار داشته باشن و تمامی قراردادهایی که توی این سامانه خودنویس و سایر سامانه های دولتی قراره ثبت بشه
از این به بعد قابل پیگیری و قابل صحبت کردن هست. ما سند دیگه ای داشته باشیم، چیزی که گفتن، حالا من میگم نمیدونم چقدر قابل اجرایی هست و واکنش بازار چی میتونه باشه به این. از اون مهمتر اینه که اصلا ما اومدیم و اجرایش کردیم. واکنش بازار چی میتونه باشه به این قانونی که گذاشتن و خصوصا قانون مالیات ها و قانون همین، من اسمشو میذارم قانون بی‌اعتبار شدن معاملات. و اصلا اون معاملات جذابیتش به این بود که جایی قرار نبود ثبت بشه و اگر بخوایم ما برای هر معامله‌ای که میکنیم یه چیزی بدهکارم بشیم، من فکر نکنم کسی حداقل توی کوتاه مدت بخواد سرمایه گذاری توی این بازار بکنه. خب چی میگن؟ بعضیا ممکنه بپرسن که خب چی میشه اینجا سرمایه گذاری نکنن، پولمون رو کجا ببریم؟ خب چیزی که من دارم میبینم، اصلا خیلی از همکاران من رو عرض میکنم خدمتتون، اتفاقی که افتاده، خیلی از همکاران من که سرمایه گذار بودن و تو این بازار حوزه فعالیتشون بازار ملک و مسکن بوده بیشتر، حالا ملک بازارش خیلی گسترده تره، مثلا زمین هست، مثلا مستقلات هست، مغازه، خیلی چیزهای دیگه هست، اداری، تجاری، همه چیز ممکنه توی این بازار باشه. ولی من بیشتر بحث مسکن رو دارم. کسانی که فعالیت تو بازار مسکن داشتن سرمایه‌شون رو خارج کردن و اصلا از کشور سرمایه‌شون رو خارج کردن. ببینید مثلا کشورهای همسایه رو من مثال میزنم خدمتتون. دبی، امارات، دبی یکی از شهرهای امارات، دبی دیگه، اونجا مالیات نداره. شاید باورتون نشه، هیچ گونه مالیات بر کسب و کاری نداره. خب و خیلی از میگم کسانی که من میشناختم توی بحث فعالیت توی بحث مسکن و خیلی از دوستان من که حتی با من کار میکردن سرمایه‌شون رو از این بازار خارج کردن و رفتن دبی، رفتن قطر، رفتن خیلی جای دیگه، مثل عرض به حضور شما که قبرس، مثل ترکیه، و ارز از این کشور خارج میشه. ارز از این کشور خارج بشه چه اتفاقی میفته؟ ارزش پول ما روز به روز کمتر میشه. همون جوری که افغانستان ارزش پولش داره روز به روز افزایش پیدا میکنه. چرا افزایش پیدا میکنه؟ به دلیل اینه که روز به روز ارز داخل کشورش میاد و اقتصادش قوی تر میشه. ما متاسفانه روز به روز ارز از کشورمون خارج میشه و اصلا انگار یه عمدی در کاره. من نمیدونم چه جوری قضیه. به جای اینکه ما هوای سرمایه گذار رو داشته باشیم، من همیشه گفتم بین دوستان، هر جا میخوایم یه فوشی بدیم میگیم طرف دلاله، میگیم طرف، در صورتی که ببینید تو کشورهای دیگه دنیا 4%، 5% کمیسیون میدن به دلالا. ما کشور متاسفانه ما 25.5% نمیدونم از این جور نرخ‌ها واسه دلالین در نظر میگیریم و دلال فوش در نظر میگیریم و دلال اگه نباشه همین وضعیتی که الان هست اتفاق میفته. دلال، سرمایه گذار، بخر بفروش نباشن، همین وضعیتی که الان اتفاق افتاده اتفاق میفته و قیمت خونه جوری میریزه که با نخاله خونه برابر میشه. خب من یه چند تا کامنت عرض کنم خدمتتون جوابش رو و میدم. تشکر کردن، بازم گفتن ممنون از شما که حداقل به زبون ساده راجع به مالیات گفتین و یا نه امثال آدمای مثل من از همه جا بیخبر. من خواهش میکنم، شما لطف دارید، بزرگوارید، ممنونم و من پیشنهاد میکنم که زیاد بیخبری خوب نیست. یه مقداری محتواهای اقتصادی رو دنبال بفرمایید و مطمئن باشید که شاید تو کوتاه مدت تاثیرش رو نبینید ولی در بلند مدت به نفع خودتون و مشاورای خصوصی. فکر کنم دوباره یه قطع و وصل شدیم. ما نظرتون رو بگین. خانم ماریا فرمودن که نظرتون رو بگین خواهشاً چند ماه آینده وضعیت فروش خونه بهتر میشه. بله عرض کردم خدمتتون،
این لایو رو یه مقدار از اول من سیو میکنم، لایو رو از اولش نگاه بفرمایید. همه رو توضیح دادم ولی یه کوچیک بگم و جمعش کنم این بحث رو، خلاصش رو بگم، تمام عرایزم رو. ببینید توی ماهای آینده خصوصا بعد از انتخابات ما شروع میشه و این ادامه پیدا میکنه تا آبان ماه ادامه پیدا میکنه. حالا چراییش رو در روزهای آینده بذارید نکاتی رو داشته باشیم که بگیم، بذاریم موکولش کنیم به روزهای آینده که چرا توی این ماها اتفاق میفته. من همه رو خدمتتون توضیح میدم. عرض به حضور شما که از چند روز آینده، 15 روز آینده، 20 روز آینده که انتخابات ریاست جمهوری ما مشخص بشه، افزایش قیمت ها شروع میشه و تا آبان ماه من فکر میکنم که ادامه پیدا بکنه. حداقلش رو دارم عرض میکنم. اگر اتفاقاتی بیفته و انتخابات آمریکا نتایجش تقریبا مشخصه حالا، ولی نتایجش همونی باشه که اکثر آدم‌ها فکر میکنن و آی ترامپ یا حزب حمایت کننده از ایشون رأی بیاره، خب وضعیت ایران یه مقداری بدتر میشه و ما فروش نفتمون فکر میکنم که خیلی بدتر از الان بشه. الان که ما خیلی خوش به حالمونه و داریم خیلی نفت خوبی میفروشیم و همونطوری که آقای سیف فرمودن سالی 14 میلیارد دلار فقط تو بازار ارز ما ارز پاشی کردیم تا بتونیم جلوی افزایش قیمت واقعی دلار رو بگیریم و به صورت مصنوعی قیمت دلار رو پایین نگه داشتیم. و میگم این در چند ماه آینده تغییر میکنه و قیمت حاملهای انرژی تغییر میکنه، همونجوری که تو بودجه براش پیش بینی انجام شده و قیمت بنزین، قیمت همه چیز، تمام حاملهای انرژی افزایش پیدا خواهد کرد و این میتونه توی افزایش قیمت همه چیز تاثیر بذاره. و اگر الان به فکر خرید نباشید، متاسفانه در آینده نزدیک ممکنه که دیگه اصلا نتونید به فکر خرید باشید. و اگر هم میخواید ملکتون رو بفروشید، من اصلا پیشنهاد نمی کنم الان بفروشید، و صبر بفرمایید مگر این که بخواید تبدیل به احسنتش کنید و بخواید جای دیگه یک خرید سودده دیگه‌ای داشته باشید که به نفعتون باشه. وگرنه اگر پولش رو میخواید تبدیلش کنید به پول نقد، ریال و هزینه‌های روزمره رو انجام بدید، من اصلا پیشنهاد نمی کنم و قطعا به ضررتون خواهد بود. یه چند وقتی صبر بفرمایید، نتایجش رو قطعا لمس و ملاحظه میفرمایید. خب من خداحافظی میکنم از همه دوستان خوبم، چه حالا کسانی که تو لایو با من بودن، من باعث افتخارم بوده و خیلی خوشحال بودم که در کنار من بودین، و چه کسانی که بعدن این لایو رو میبینن، چون سیوش میکنم، چون خیلی ما شرایط اینترنت خوبی نداریم و قطعا یه سریا بعدن این لایو رو ملاحظه میفرمایند. همتون رو به امید خدا میسپارم، به پناه خدا میسپارم و امیدوارم که بهترین ها براتون اتفاق بیفته. خواهش میکنم ممنونم از همه دوستانی که ابراز لطف دارن، محبت دارن خدمت همتون. من ارادت دارم و قلبا همتون رو جاتون تو قلب منه و همتون رو دوست دارم و شما دوستان خوب من هستید. بهترین ها رو میخوام براتون. ایامتون بکام باشه، لباتون خندون باشه، کنار خانواده محترمتون همیشه بخندین و شاد باشین و سلامت باشین، با جیبای پرپول و اصلا مهمتر لبای خندون. خدا حافظتون.